روز صبح بیدار شدم، تهران به من سلام کرد. تنهایی اتاق باز غمو تمام کرد. من بودم و یه حس سرد، یه غربت یک طرفه تو شهری که تو بی کسی، خدام باهات بی طرفه، خدام باهات بی طرفه. هنوز توی تئاتر شهر فرهاد و زنده میشه دید. خودش که نیست اما صداش رو که میشه شنید، صداش رو که میشه شنید. یکی درست شبیه اون میخونه با سوز عجیب، بوی عیدی، بوی توپ، بوی کاغذ رنگی. با اینا زمستونو سر میکنم، با اینا خستگیمو در میکنم. نه، با اینا زمستونی سر نمیشه، با اینا خستگیمون در نمیشه. من تو چهارراه ولی عصر خودمو گم کردم. یه نفر داد میزد آزادی قم لندن، آزادی قم لندن.